اگه میخوای یه کیک لقمه مجلسی با روکش شکلات و نارگیل که خیلی هم راحت آماده میشه رو یاد بگیری، با اکوکوک همراه شو. قبل از هر چیزی دکمه سابسکرایب و زنگوله رو بزنید تا بریم سراغ آموزش امروزمون. 3 عدد تخم مرغ، 1 پیمانه شکر، 1 قاشق چایخوری وانیل و 5 قاشق غذاخوری آب رو با همزن بزنین تا کرم رنگ بشه. نصف پیمانه شیر و نصف پیمانه روغن مایع بهش اضافه کنید. مقداری هم پوست لیمو داخلش رنده کنید و با همزن مخلوط کنید. دو پیمانه آرد سفید و 2 قاشق چایخوری بیکینگ پودر رو روی مواد علک کنید و هم بزنید. کف قالب مربعی کاغذ روغنی پهن کنید و مواد رو داخلش بریزید و به مدت 35 دقیقه داخل فر از قبل گرم شده با دمای 180 بذارید تا بپزه. اطرافش رو جدا کنید و کیک رو به مربع‌های کوچیک تقسیم کنید. حالا باید سس شکلاتی را آماده کنید. 150 گرم شکلات کاکائویی و 1 لیوان شیر داغ رو با هم مخلوط کنید. بعد 2 قاشق غذاخوری پودر کاکائو رو توش علک کنید و همه رو با هم ترکیب کنید تا یک دست بشه. حالا کیک ها رو ابتدا داخل سس شکلات و بعد داخل پودر نارگیل بغلتونید و در آخر با پودر پسته تزیین کنید.
پیشنهاد میکنم حتما توی مهمونیاتون درستش کنید، چون فوق‌العاده خوشمزه است و البته شیک و مجلسی. اگه خوشتون اومد حتما این پست رو لایک کنید و برای دوستانتون هم بفرستید. نوش جان.